پژمان گلچین تحلیلگر سیاسی از آلمان با ما همراه شدن. خیلی خوش آمدید. آقای گلچین، جوانان محلات تهران برای روز چهارشنبه فراخوان دادن، شنیدیم فراخوانشون رو. فکر می‌کنید شکل‌گیری گروه‌هایی مثل همین جوانان محلات تهران، فراخوان‌هایی که دارن میدن، چقدر مؤثره در پیش برد این خیزش؟ درود بر شما. ضمن تشکر از این همه پتانسیل اجتماعی که در درون جامعه هست و این همه نیروهایی که از جانشون گذشتن و خودشون رو به خیابان‌ها رسوندن، بایستی بگیم که مسئله جنبش‌های انقلابی و جنبش‌های سیاسی این طوری که رهبری نیاز نداره یا یک جنبش مدرنیه که بدون رهبری راه خودش رو به پیش خواهد برد، به نظر من به نوعی میتونه یک آدرس غلط باشه. رهبری جنبش‌ها اگرچه که اکنون وجود نداره، ولی ضرورت داره که وجود داشته باشه و الان وقتشه. وقتی که مردم ایران در کف خیابان همه متحد شدن، جانشون رو به اصطلاح گذاشتن کف دستشون و به خیابان آمدن، جای این هست که نیروهای سیاسی، نیروهای اپوزیسیون این خلل رو احساس کنن و چه رهبری واحد، چه شورای رهبری، چه به هر طریق این مسیر رو راهبری کنن. چون خیابان فقط متصل به زور بازوی اهالی خیابان نیست، نیاز به راهبری پشت خیابان داره که راهبری پشت خیابان به دقت نیاز به یک ایده مشخص، واجد استراتژی، واجد تاکتیک پیروزی. و اگر شما یک ارکستر موسیقی رو هم نگاه کنید، اگرچه سازهای متفاوتی می نوازند، اما بدون رهبر ارکستر این پیروزی به نتیجه نخواهد رسید و به اصطلاح این بار به منزل نمی رسه اگر این موقعیت رهبری هنوز معلق بمونه. و این فراخوان ها بسیار بسیار نتیجه بخشه و میتونه ساختار حکومت رو به بحران برسونه، اما برای اینکه واقعا نتیجه بخش باشه نیاز به یک موقعیت منسجم رهبری در بیرون از خیابان. آقای گلچین، خیلی کوتاه فرصت داریم، با توجه به اون چی که در خیابان‌های شهرهای مختلف ایران می‌گذره، میشه چشم‌اندازی داشت از روزهای آینده که چه میشه؟ ساختار سیاسی اجتماعی ایران معطوف به فروپاشی ساختار اقتدار جمهوری اسلامیه و اقتدار جمهوری اسلامی هر روز از دیروزش ضعیف‌تره و ما می‌بینیم و تمام این خیابان‌های ایران، فقط سنندج و زاهدان و تهران نیست، در خیلی از شهرها می‌بینیم که فروپاشیده و نشانه‌هاش رو ما می‌بینیم. اما این فروپاشی باید باز هم تأکید می‌کنم معطوف به یک موقعیت مشخصی باشه تا بتونه نتیجه بخش باشه و به نظرم نیاز باز هم اینجا به یک موقعیت رهبری و اتحاد جدی اپوزیسیون هست که باید رو راهبری کنه. سپاسگزارم از شما. پژمان گلچین، تحلیلگر سیاسی از آلمان همراه ما.